سلام. به سفر خانوادگی ما خوش اومدید. من مسعود نیکدل و من شیما رئیسی هستم. ما یه خانواده هنرمند و گردشگریم که به چراغ جادوی ایران سفر کرد. اینجا استان سیستان بلوچستان، شهر زاهدان. به دقت داشته باشید الان هوای اطراف من می‌بینید چقدر اوضاع خرابه. گرد و خاک خیلی زیاده. خیلی زیاده. یعنی از هر طرف که به چرخی جز وحشتت به قولی نمی‌افزاید. اوضاع خیلی خرابه. و جالب اینه که درباره لباسای بلوچی دیدید که ما این لباسی که بهمون هدیه داده بودن شروع کردیم تکمیل کردن این لباس از کفش و کلاه و واسکت و اینها. اینجا بود که توی این آب و هوا متوجه شدیم که یه چیزی کم داریم. چی کمه؟ شال بلوچی. یه شال باید داشته باشیم که بتونه این اقلیم رو برای ما زندگی رو توش راحت کنه. بریم ببینیم که این شال خریدن و اینها کلا این شال فرهنگش چیه، چطور شکل میگیره و چطور ازش استفاده میشه. بریم ببینیم. اینجا که داریم میریم یه مجموعه‌ایه که به قولی شال فروشی‌ها و اینها کاملا توش هست. مغازه‌های مختلف دارن شال، کلاه، شال خریدن. آره می‌بینید اینجا هم ایشونو ببینید یه شال خیلی باحال رو دوشش انداخته و داره ازش استفاده میکنه. هر کسی رو تقریبا می‌بینید اینجا که لباس بلوچی داره حتما یه شال هم داره. این شال بخشی از این فرهنگ. کجا رفتیم بنده خدا؟ سلام خوب هستید؟ سلامتی؟ ببینید چقدر چیزای باحالی دارن. یعنی اینجا باز کلاه هست، شال هست، بند شلوار هست. درباره این مخصوص در وقتی که درباره لباس بلوچی صحبت کنیم درباره‌اش صحبت خواهیم کرد. تسبیح و اینها، انواع شال تو سایزهای مختلف. بریم جلوتر. چیزای جالب اینجا زیاده. این برای من خیلی جذاب بود. آقا این چیه؟ یعنی چجوری استفاده میشه؟ بیاید اینجا ببینم این چیه. ببینم چقدر جذابه. بعد جنسش چیه؟ بذارید درش دارم شما هم ببینید. موزه بهش میگن. بگیر شما شیما خانم اینو ببینم. سنگینه. یه دونه‌شو در میارید ببینم. چرمی هم هست درسته؟ آره. مسواک این چوب مسواک. این چوب مسواکه. چجوری ازش استفاده میکنن؟ همینجوری میذارن تو دهنشون؟ میکشن به دندون خودش ریش میشه. آها میکشن به دندون ریش میشه. یعنی اولشو باید بجوان که ریش بشه بعد بله اولشو میزنم با چاقو میزنن استفاده رو درست میشه خودش. جالبه. این ریشه یه جور درخته نه؟ آره. نه شوان نه. نشون. آها. بیا اینجا دارن پوستشو اول میکنن. آها این نوکشو کندن. یه ذره پوستش هم بر میدارن. بعد اینو چیکار میکنن؟ اول اینو با میشورن. خب بعد به دندون میکشن. اون خودش درست میشه. یعنی اینجوری میکشن به دندون؟ آره. اینجوری. دندونای من که البته سفید خیلی هم خوشگله. زیاد نیازی ندارم ولی مستحبم هست استفاده کردن از چوب مسواک. چقدر باحال. برگردیم به بحث اصلی. موزه. الان شماره پای من 43 44 نداری؟ این رنگی نداری؟ الان من یه دونه‌ش هم نمیتونم تست بزنم ببینم چه جوریه فقط پاک کنم؟ نه این شماره 40 که دستته. عجب هیچی؟ نه 40 که نداری. نه بیشتر مثلا زمستون استفاده میشه. ولی این کفشا رو بگیر. اینو که بپوشی احتمالاً پا این شکلی میشه. درسته. خیلی با کلاس و خوشگل و تو مسجد کاربرد داره این کاملا. یعنی تو مسجد که بخوان بپوشن اینو یه کفشی پاپوشی چیزی داشته باشن از این استفاده میکنن. باید خیلی جذاب و زیبا باشه. کاملا هم چرم طبیعیه و خیلی هم برای بدن به قولی خیلی هم برای بدن قابل استفاده است و همگام با بدنه. بریم بریم دنبال اون شالی که می‌خواستیم بگیریم. سلام. سلام. خوبی سلامت. اسمتون چی بود شما؟ منصور.
آقا منصور اومدیم پیش آقا منصور. پدرتون هستن؟ پدر بزرگوار. حالتون خوبه؟ سلامتید؟ دیگه ایشون هم هستن و دیگه عالی. آقا من چی جور شالی باید با این لباس باید داشته باشم؟ لباسی که من تنمه یه مولوی عزیزی برام به قولی داده دوختن. خب یعنی یقش به قول ماها شیخیه، پس متناسب با همون واسکت خریدم. به قولی یقش مثل این یقه پروانه، این بهش میگن، از این یقه ها نیست. پس یه جورایی شخصیتش و شأنش، حتی بغش پایینش که گرد نیست و به اینجوری مستطیل شکله، یه جورایی مال طلبه های حوزه علمیه و ایناست. یعنی شخصیت سنگین رنگین مذهبی داره. با یه همچین شخصیتی چه شالی من داشته باشم؟ شما شاله ها مثلا این شکلی ها اهل بلوچی هستند و مثلا خب شخصیت مجلسی هستن. اینا مجلسی ها و بلوچی هاشه به قولی. چه رنگی فکر میکنید با این واسکت و اینو به من میاد؟ رنگ این رنگ. چون رنگش خیلی سنگین خوش رنگی. یه زمینه سوسنی خیلی باحال داره به قول خانوما. و بذارید ببینم اصلا همینجور ساده فعلا بندازم ببینم اصلا به این لباس میاد. من یه جایی شنیدم که میگن شما میخوای اگه توی لباس بلوچی ست کنی یه چیزی رو، باید یه چیزی مخالفش بندازی. من احساس میکنم که این رنگش زیاد مخالف نیست با لباس، یعنی تابلو نیست. مثلا شما خودتو ببین، شما این لباس تیره رو داری، باهاش یه روشن انداختی که در این حال باز اون ته رنگ سبزم داره توش. این زیاد این خیلی شبیه، تیره روشنیش خیلی شبیه. احساس میکنم یه چیزی باید بکنه. آره بریم یه چهارخونه دیگه. آها اینش عالیه. این چطوره؟ فکر کنم طبق اون استانداردهایی که برای لباس بلوچی خیلی بهتر باشه، نه؟ چون مثلا رنگش خاصه، مثلا یه چیزی اسم مثلا باهات مجالس استفاده میشه. جنسش چیه؟ نخه. آقا بذارید یه چیز ساده بهتون بگم. وقتی شما یه لباس بلوچی رو دارید میپوشید، این لباسیه که همه جا پوشیده میشه، موقع کار پوشیده میشه، تو مجالس پوشیده میشه، باغبونی میکنی، بیل میزنی. حالا درسته که لباسای مختلفی دارن، مثلا لباس کارشون، ولی همین تیپه، همین، نه حالا با واسکت، ولی همین تیپ همین لباسه. خب حالا این شال چه کاربردی میتونه داشته باشه؟ آقا شال چه کاربردی داره؟ کارا زیاد داره. واسه مثلا هم به مجالس استفاده میشه، واسه وضو مثلا که میخواد وضو بگیره هم استفاده میشه. پس یه جور حوله برای وضو گرفتن. وقتی بخوای خشک کنی با این دیگه راحت همه صورت و دستا رو خشک می‌کنی. مخصوصا چون که اینجا وضو که میگیرن اهل سنت خیلی زیاده، یعنی پشت گوشا دستا کاملا شسته میشه، پاها پایین کاملا شسته میشه. باید مقدار زیادی از بدن رو باید خشک کنن. پس یه حوله همیشه آماده خیلی بزرگ لازم دارن. 100%. دیگه مثلا بعضی وقتا واسه جانماز استفاده میشه، مثلا واسه جانماز. فکر کنید شما الان خودتو مثلا وضو گرفتی، خشک کردی، حالا تو بیابونی. یکی از باز نکته‌های مهمی که اهل سنت رعایت میکنن اینه که هر جا موقع نماز شد تو ماشینن همونجا پیاده میشن، تو بیابون نمازشون رو میخونن که باید هم همینجوری باشه. حالا اونجا جانماز وقتی میخوان داشته باشن سریع همین شالو پهن میکنن و این میشه جانمازشون. 100%. و یک کاربرد زیاده که مثلا واسه اینکه مثلا یه شخص مثلا موقعی مثلا تو حیاط یا جای دیگه میخوابه، مثلا میتونه سواک مثلا روش بکشه بخوابه. اینجا هوا گرمه. الان من دارم میبینم یه پشه اینجا داشت پرواز میکرد، همینو میتونه بندازه روش، هم صورتشو از اون آفتاب شدید به قولی بپوشونه، هم پشه و مگس مزاحمش نشه. پس یه رو انداز تابستونی خیلی خوبم هست دیگه. این کاربردهای زیادی داره. مثلا برای مثلا دور تا سر میپیچم. این دور سر پیچیدن حتما باید به من یاد بدید. ایشون حتما یاد دارن، بزرگوارن، به من یاد میدن. بیا یه رویه پردازی بکنیم تو این زمینه. ما همیشه گفتیم که روستا قلب تبنده کشوره. خب فکر کنید یه روستایی رو که میره تو باغش، این شال رو دوششه، میره به باغش برسه، چقدر داره کار میکنه، فعالیت میکنه، عرق میکنه، همین هستش باهاش. طوفان بشه، همین هستش باهاش. اگر بخواد به قولی علفی چیزی جمع کنه، همین هست. دست و پاش زخمی بشه، همینه. اگه بخواد خستگیشو در کنه، یه چرتی بزنه، همینه. اگر بخواد نماز بخونه، حولش همینه، جانمازش همینه. خیلی کاربردهای متنوعی، یه پارچه‌ای به این صورت که البته انقدرم
رسمی و مرتب معمولا اینو نمیندازن، یعنی بازش میکنن و به شکل یه پارچه‌ای خیلی راحت اینو ببخشید میندازن روی سرشونه‌شون. درسته؟ درست. و البته حالا هنوزم نامرتبه، باید یه مرتبش کنم، آهار داره هنوز، ولی این همیشه همراهشونه. این یکی از مهمترین کاربردهای این جریان. امروز هم که می‌بینید هوا پر از گرد و خاکه و همینو میشه. بذارید ببینم من بنا به اون چیزایی که دیدم درسته. همینو اینجوری هم میندازن روی سر. آره چجوری میندازن روی سر؟ اما باشه درست بکنیش کار نداره. خب آها این درست میکنیم. خب اگه مهم مثلا گرد و خاک مثلا شما سوار موتور هستی میتونید مثلا اینو به این شکل ببندیدش. به به کلاه هم که هست. آها به این شکل. خب به این شکل استفاده میشه و هم مثلا موقعی مثلا سوار موتور یا مثلا هوا گرد و خاک میتونید مثلا به این شکل استفاده کنید. همینطور این میاد روی بینی، بعد کجا چجوری وصل میشه؟ این طرفش اینجا وصل میشه. ها رفت از این بالا. بله. مثلا از هوای گرد و خاک آلو مثلا میتونیم محافظت کنه. مثل ماسک مثلا میپوشیم مثلا میتونیم محافظت کنه. من الان صدام زیاد شنیده نمیشه، احتمالاً برای بستن دهن آدما هم خوبه. آره باعث شه بیشتر سکوت کنن. خیلی خوبه. بله. خیلی لذت بخش استفاده از این. الان خوشتیپ شدن به اندازه کافی. خیلی خوبه. اون قانون هم رعایت شد که همچین مخالف باشه و خیلی خوب باشه. دیگه چیز دیگه ای درباره‌اش هست مثلا؟ پس یعنی کلا اگر بخواید دور سر ببندی فقط با همین مدل میبندی یا مدل‌های دیگه هم هست؟ مدل مختلفی هستن. مثلا همینه. بعضی مدل مثلا شخصیت مثلا بگم مثلا یه مرتب میکنن اما بازش بکنید. خب راحت باشید راحت باشید. خب این بشه که مستطیل درست میکنید تاش میکنید تقریبا. بله این یکی این مدل پیچیدنه احتمالاً خیلی دقیق و مرتبه، به خاطر همون باید قشنگ تا کنیم اینو اول. 2.5 متر 2.5 در یک 2.5 در 1 متر. خب یه تای دیگه هم میزنیم. یه تای دیگه هم باید باشه. یه تای دیگه هم میزنیم. خب اینجا نگه داریم. اینو یه نفر خودش باید بتونه ببنده دیگه. بله درسته؟ بله. من ببینم چی جوریه. خب کلاه سر جاش همینجور میمونه. بله. یه دور دیگه هم مثلا این استفاده می‌کنم این شکل. منم مسنم دیگه، پیر شدم. شما کجا؟ جوون هنوز. تو سیستان بلوچستان من هنوز جوون حساب میشم. خب رفتیم پشت بسته شد. یعنی یکی مثلا از پشت میفته. آها من الان خودمو نمیبینم چه شکلی هم. آینه ندارین اینجا؟ چرا هست؟ آینه بریم اینجا آینه. ها به به به. مثلا این مدل مثلا آدمای مسن مثلا توی مدارس میشینن، مثلا علما مثلا بعد مثلا رنگای سفید خالص میپوشن. خیلی خوبه، خیلی باحاله. سفید خالصش هم خیلی با کلاس یه شأن دیگه ای داره. بله اگه دیدوشون علما مثلا بزرگ مثلا سفید خالص استفاده میکنن. آها پس هرچی شما به قولی درجه افتادگی و به قولی سن و سالت و مقبولیتت و اینا بیشتر میشه، یه جورایی ساده تر میشه شالت تا میرسه به سفید دیگه. من زیاد چون آدم افتاده‌ای نیستم سعی میکنم همین چاقخونه برام قشنگ‌تره، همین چاقخونه رو انتخاب میکنم. برگردیم اون طرف. یه چیز باحال اونجا دیدم، یادتون هست درباره اونجا موزه رو دیدیم، میخوایم بریم درباره موزه هم حرف بزنیم. یه کاربرد خیلی خاصی داره شال برای نشستن. اینکه آقا شما وقتی میری توی بیابونی میخوای بشینی چجوری باید بشینی که راحت باشی، تکیه‌گاهی داشته باشی و اینها، یا حتی تو خیلی مجالس تو کپر وقتی میشینی، توی نمیدونم بعضی اتاقا هستش که مثلا حتی اینقدر جمعیت زیاد میشه که شما باید وسط اتاق بشینی، چطور بشینی که راحت باشی.
یه کاربرد خیلی عالی داره این شال که نشون میدید به ما چجوریه دقیقاً. خدمت شما. شما بشینید تقریبا. من باید بشینم. آقا من نشستم اینجا. خب یک زانوها رو بلند بکنید. زانوها رو باید بلند کنید اینجوری. دور کمر بگیرید. چیکار کنم؟ دور کمر. اینو باید دور کمر بگیرم. اینو از زیر زانو. اونو از زیر خب. زانو باید گره بزنید. فقط گره میزنیم؟ بله یک گره محکم میزنیم. یه گره محکم میزنیم. بله اینو مثلا به اینجا. آها به جای که دوتا گره بزنیم بله. اینو میدیم زیر این قسمتی که به قولی بسته تره. آها الان من دیگه راحت نشستم، تکیه دادم، خیلی مرتب و تمیز، لباسم هم به هم نمیریزه. ببین دستام آزاد، تکیه میکنم قشنگ، خیلی عالی و راحته. تا من اینجوری ننشسته بودم، شال نداشتم دیگه. خیلی عالیه. میبینید چقدر دقیق و عالی و ساده از یه تیکه پارچه 2.5 متری در 1.5 متری داره استفاده میشه تو این فرهنگ تا جذابیت‌های زیادی رو برای ما به نمایش بذاره. همزمان چقدر کاربری داره، خودش بازار بزرگی داره برای خودش، تنوع رنگ و طرح و شخصیت‌های متفاوتی داره و این زیبایی رو نمیشه اصلا ازش چشم پوشی کرد. باز کردنش هم که باز خیلی راحته و بعد میشه اینو دوباره بلند شد و داری خداحافظی میکنی، راحت اینو بندازی رو دوشتو، داری به زندگیت برسی. آقا بریم سر بحث موزه. کفشای خوشگل بلوچیمو بپوشم. کفش روفرشی ما داریم معمولا توی فرهنگ شهرهای دیگه، ولی این اسم موزه رو خیلی قدیما توی خیلی سریالا ممکنه شنیده باشید به عنوان کفش و پاپوش. در حقیقت این یه پاپوشیه که اونجا صحبتش شد که برای روفرش استفاده میشه، چرم طبیعی. این هم پس فقط تو مسجد استفاده میشه یا تو خونه هم استفاده میشه؟ تو خونه، تو مسجد، همینجا مثلا میتونید استفاده بکنید. تو خونه، مسجد، هر جایی. یه مدلش برای فقط تیکه پاشنه هم دارید من ببینم. زیپش به طرف بیرونه یا به طرف داخل وقتی میپوشی؟ داخل. زیپش به طرف داخل باید باشه. اینم بپوشیم تست بزنیم. این شماره پای منه. خب بریم امتحان کنیم ببینیم این موزه به قولی چجوریه. خیلی راحت پاتوش، خیلی نرم کفش. ببندیم زیپشم. دکمش هم میبندیم که زیپش نیاد پایین. به به ببینم چجوریه. وای خیلی خوبه. بیا اینجا. قشنگ آدم احساس میکنه که داره تو زمان قدیم زندگی میکنه. پاش تو امنیته و هر کاری هم دلش بخواد میتونه در این حال همزمان بکنه. خیلی خوبه، حس خیلی خوبی داره. خیلی هم باید توی فصل سرما هم حتی از پا مراقبت کنه. دیدید مثلا کف پا ترک میخوره خیلی وقتا تو سرما، تو گرمای زیاد و اینها. این رطوبت کف پا رو قاعدتا حفظ میکنه و نمیذاره که کف پای شما به هیچ وجه ترک بخوره. مهمتر از همه این که ارتباط شما رو، ارتباط بدن رو با زمین حفظ میکنه، چون مواد طبیعیه. الکتریسیته ساکن توی بدن شکل نمیگیره و باعث میشه که شما بدنتون توی یه حالت آرامش و سلامت خیلی خوبی زندگی کنه. خب تنوع رنگی خیلی بالایی هم داره. خب آره 100% تقریبا تا 6 رنگ 5 رنگ رنگ‌های مختلفی داره. 5-6 رنگ داره. می‌بینید یه تم آبی داره، اوکر داره، توسی داره یا فیلی بهش میگن بعضیا، مشکی داره و یه رنگی مثلا که آره این رنگش. آها اینم یه طیف سبزی، همونی که پای منه که مقدارم سبز داره. یه مدل هم دارم بهش میگن نیم موزه. من از این زیاد خوشم نمیاد. چرا؟ چون کفش چرمی نیست، طبیعی نیست و این زیاد جذاب نیست. هیچ وقت طرف اینجور چیزا نرید. اگه میخواید یه چیز خوب بگیرید حتما سعی کنید مواد طبیعی و عالیشو بگیرید. خوبم براتون کار میکنه حتما. دستتون درد نکنه. با این قضیه هم کاملا آشنا شدیم.
و دیدیم که چه فرهنگ‌ها و خورده فرهنگایی تو همین حوزه لباس و پاپوش و حتی این شال هم دیدیم و باید حواسمون به همه این نکته‌های زیبا، جزئیات و فرهنگاشون باشه و خودمون رو با همه اینا تطبیق بدیم و یادمون باشه که ما ایران